درود به همه دوستان عزیزم. فتانه هستم، به کارگاه شمسازی من خوش اومدید. شمی که امروز میخوام به شما آموزش بدم شم با جار سنگی هست. کانال منو سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن شم امروز این جار سنگی مدل قایقی هست که میتونید از فروشگاه شمسازی خریداری کنید. قالب‌های سیلیکونی، قالب گل داوودی یا قالب گل مارگریت یا بابونه. رنگ هایی که میخوام استفاده کنم سفید، سبز برای برگ، زرد برای داخل گل مارگریت، صورتی یا سرخابی که با سفید قاطی میکنم برای داخل خود گل. فتیله چوبی میخوام امروز استفاده کنم. اینم قالب برگم که میخوام چند تا برگم کنار گل بذارم. پارافینی که استفاده میخوام بکنم میتونین از پارافین وکس نارگیل یا از پارافین 3% استفاده کنین. برای درست کردن برگم از اسپی وکس، یا میتونین برای درست کردن برگ از پارافین گلم استفاده کنین. برای شروع کار ابتدا وکس نارگیل رو میذارم به طریق بنماری که ذوب بشه. ابتدا این فتیله‌های چوبی رو به این قالب سنگیمون نصب میکنیم. قسمت فتیله چوبی یه انتها داره و یه ابتداش به این شکل 7 تا 8 و انتهاش صافه. داخل این قسمت پایه فتیله میذارم و اینجا من با چسب فیکسش میکنم. البته بلندیشو نگاه کنین، از ظرف زیاد نباید بزنه بیرون و اگه دیدین بلنده ابتدا قدشو کوتاه بکنین و بعد به پایه فتیله وصلش کنین و با چسب حرارتی رو داغش کنین و بعد قسمت انتهای پایه فتیله رو به این صورت چسب بزنین و به قسمت ظرفتون اینو بچسبونین. این ظرف نیاز به 2 تا فتیله چوبی داره که در دو طرف، یکی این قسمت یکی هم جلوتر، با چسب حرارتی میچسبونیم. برای تزیین روی این قالب سنگی نیاز به چند تا گل داریم که این گل میتونه گل داوودی، گل مارگریت باشه یا هر گل دیگه‌ای که شما قالبشو دارین میتونید استفاده کنید. ابتدای کار یک مقدار از پارافین ذوب شده رو رنگ زرد بهش اضافه میکنم. برای قسمت وسط گل مارگریت برای این کارمون نیاز به این نیستش که شما این قسمت گل و فتیله بهش نصب کنین، چون این حالت فانتزی داره، فقط برای قشنگی روی شمعتون و روی قالبتون هست. قسمت وسط گل و زرد ریختم خشک بشه، بعد خود گل و رنگشو بریزم. گل داوودی هم یه مقدار این پارافینو که ذوبش کردم یک مقدار خیلی کم صورتی بهش اضافه کردم. میتونید رنگو پررنگترم یه مقدار رنگ بیشتر بریزین، چون اینا وقتی که سرد بشه رنگشون خیلی کم میشه. صورتی رو میریزین برای اینکه رنگ یه مقدار خوشگل‌تر بشه یه قطره سفیدم بهش اضافه کنین، رنگتون پاستیلی تر در میاد. برای معطر شدن گلم میتونین یه مقدار از اسانس استفاده کنین. قالب‌های سیلیکونی رو قبل از اینکه استفاده کنین حتما بشورین، خشک کنین و بعد با پارافین مایع خوب تمیزش کنین. برای ابتدای کاری یک مقدار، چون این حفره زیاد داره، یک مقداری از خود پارافین رو میریزین به این شکل دورانی و بعد کل قالبتون رو پر میکنین تا نصف میریزین، چند تا تکون میدین، ما بقیه هم میریزین تا قسمت رو سطح قالبتون بیاد. برای گل مارگریت هم که قسمت وسطش رو ریختم، برای اینکه بخواین مابقی پارافین رو بریزیم برای خود گلبرگ باید یه مقدار حرارتی این پارافین کم بشه تا رنگا با هم قاطی نشه. وقتی کاملا خشک و سرد شد، حالا این رنگ هم میریزین روی همون وسط پرچمش.
حالا برای داخل این قالب سنگی که میخوام پارافین بریزم، همون وکس نارگیل رو که ذوب کرده بودم یه مقدار بهش سفید اضافه میکنم. رنگ رو قبل از اینکه بریزیم خوب هم بزنیم. اسانس هم میتونین اضافه کنین. اسانس پرتقال بود. هم میزنم. حالا میریزم داخل این قالب. حدود 1 سانت از خود سطح قالب پایین تر بریزید، یعنی کاملا رو سطحش نیاین. برای اینکه برگ درست کنم با این قالبا یه مقدار این صفحه سیلیکونی رو پهنش کردم و بعد با پارافین مایع خوب تمیزش کردم. این برگا چون حالت تزیینی روی همون ظرف سنگی داره، میتونید شما با پارافین گل هم درستش کنید. حالا اگه یه بار اسپی وکس نداشتین میتونید این کار انجام بدید. یه مقدار رنگ سبز بهش اضافه میکنم. بعد پهنش میکنم. 5-6 تا برگ درست کنین که برای تزیینش داشته باشین. چند تا برگ درست کردم اینجا گذاشتم. کناره های این اسپی وکس که به این شکل هسته شما میتونید از همینا با نوک چاقو به این صورت میتونید چند تا برگ ظریف هم در بیاره. چون حالت انعطافی داره با 2 تا انگشتاتون میتونید شکل بدین. چند تا هم از این برگای ریز درست کنین. حالا گلابمون رو از داخل قالب در میاریم. بهش فقط زمان بدیم بچه‌ها که خشک بشه کاملا، بعد از قالب درش بیاریم. اینم قالب گل داوودی. وقتی که پارافین داخل این قالب سنگیمون خوش شد، برای تزیین این گل روی سطح این قالب سنگی فقط کافیه یه مقدار گرمای سشوار روش بگیریم که این مقدار این سطح پارافین روی این قالبتون حالت لغزنده داشته باشه، که الان من این کار رو انجام میدم. قسمتی رو که شما میخواین گلا رو روش بذارین و تزیین کنین همون قسمت رو سشوار بگیرین. برگای سبزم میذارم قسمت زیرش اول، بعد این گل رو میذارم روش. برای درست کردن یعنی تزیین روی این قالب دیگه نیاز نیستش که شما به این گلاتون فتیله بزنین. این برگای سبزم میتونیم ما بین اینا قسمت زیرش بذارین، این برگای ریزشو. دوستان عزیزم، آموزش امروز هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت بذارید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.